ای مرد با ایمان جان را فدا کردی تو در اسلام. ناره تکبیر الله اکبر، ناره تکبیر الله اکبر، ناره تکبیر الله اکبر. این صداها ندای رهروان مکتبخانه شهید مسعود، علمبردار جبهه جهاد و مقاومت مردم افغانستان است. نسل سوم مقاومت که راه شهید مسعود و دیگر رهبران جهاد مقاومت مردم افغانستان را تعقیب می کنند، ارتگذاری به آرمانهای شهدا و تعقیب اهداف آنان را از برنامه های راهبردی مکتبخانه شهید مسعود می خوانند. اعضای مکتبخانه شهید مسعود میگویند استاد ربانی مرد مبارزه، مرد صلح‌ها و رهبر توانا بود که به خاطر منافع ملی یک عمر رسمید و نگذاشت کشور زیر سلطه بیگانگان و تروریستان بین المللی قرار گرفته و مردم هر لحظه قربانی اهداف و شوم ابرقدرت‌ها شود. در کنار این که او برای رسیدن به صلح با گروه‌های افغان تلاش میکرد. بسم الله الرحمن الرحیم. هدف از آمدن ما در اینجا یادبود از شهدایی است که در راه دین اسلام اینها در راه صلح، در راه امنیت، در راه اتفاق بین مسلمانان و از بی‌اتفاقی خواستن مردم را از نفاق و جنگ یعنی در میانشان اتفاق بیارن. همه به مکتب خانه قهرمان ملی آمدن، پیوستن و به یک گروهی بسیار بزرگ و به خاطر دفاع از ارشه‌های جهاد و مقاومت، به خصوص از یاد شهید صلح استاد پروفسور سربانی و همچنان قهرمان ملی، اینا حراست و دفاع میکنند. رای استاد رای حق بود که برای ما شما نماست که روس که یک کشوری بود که امپراتورش جهان به لرزه آورده بود، که از این برکت استاد شهید بود، عامر صاحب شهید بود که شکست خوردن. ما انشاءالله تعالی به اندازه که خون در جریان باشه، ما از رای استاد ربانی، از رای شهدای افغانستان انشاءالله دفاع میکنیم. در اینجا نیز در پایگاه اصلی مکتبخانه شهید مسعود نیز اعضای مکتبخانه شهید مسعود گرد هم جمع شدند و یاد خاطرات شهید استاد برهان الدین ربانی را زنده نگه داشتند. شخصیت ها و رهبران و مجاهدین کفر ستیز را که مکتب اسلام تقدیم جامعه بشری نموده است، فراتر از مرزها و روابط خانوادگی، حتی مربوط به یک کشور، قوم، سمت و نژاد نمی شوند. پس شما فرزندان غیور مجاهدین که زیر چتر مکتبخانه مسعود بزرگ به کار و پیکار کمر بسته اید، از جمله وارثین اصلی شهدای کفر ستیز و استعمار شکن می باشید. مکتبخانه شهید مسعود که از سالها بدین سو در کابل و برخی ولایات کشور فعالیت‌های مدنی، فرهنگی و اجتماعی را آغاز کرده، به عنوان یک نهاد تاثیرگذار برای زنده نگه داشتن آرمان‌های شهید مسعود و دیگر رهبران جهاد و مقاومت مردم افغانستان مبارزه می‌کنند تا نسل سوم مقاومت با الهام گیری از رهبرانشان در راه توسعه، ترقی، عدالت و آزادی‌خواهی گام بردارند.